درود خدا بر شما بادا. با کمال ادب، احترام، محبت و صمیمیت خاص شمایان و اهل پیوندانتان را با آمدی عید سعید تبریک نموده برایتان در این لحظه های مبارک طلب و نیت های نیکی دوستان را از درگاه یزدان پاک تمنا دارم. الها به رزقتان برکات، به حسنتان نور الهی، به زندگیتان عافیت، به خاندانتان آسایش، به عشقتان ثبات، به مهرتان وفا، به عمرتان عزت، به عهدتان صدق و به وجودتان صحتی عطا فرماید. بگذار خداوند از مهربانی هایش سرفراز گرداند، برایتان خوشبختی دو عالم را نصیبتان گرداند. همین طور شد که و انسان خداوند ما را و نمی دوست رساند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.